همین امروز مفتی محترم لیبیا رفتیم، همین مفتی میگه که خیلی عبدالوجو من آدمی موسفیدو همین در لیبیا اینم که یک خرمای درازی زرد هست، شیشه بوی درونش میتوبه، شاهی میگن، ملیکی میگن، خرمای قیمت برای کدام منصبدار مگه زکاس کرده که امو یک دو خطی ایمو بیاره ای بازاری طرابلس پایتخت لیبیا که حضرت در گستین سشته است آدم مسافر با کس عربی هم نمیدونستن بازار طرابلس باشه همین در بازار راه گشته نمیشه این همین بازاری گوشت و خرگوش و مرغ و بوزه در همین جوش کشته شده خونش همین جاریه تمامی همین عرب ای بولای چلب گذاشته با کیلومترش خون لوی هم گرفته در بالای همش دسته همین نمیشه گفت که همین تعلیمات اسلام است میشه گفت نمیشه این عادی ترین مادر و پدر تاجیک در دهه دوردست همین قد تازه است که اما عربا بینن حیران شود ممکن دولتی دنیوی علامتی سومش همین است که آزادی وجدان رو کفالت بده یعنی به وجدان انسان و باور انسان دخالت نمیکنند مثلا نمیگه که چرا تو مسیحی چرا تو سنی چرا تو شیعی چرا تو اتئیستی همین موضوع دولت نیست فقط همون وقت موضوع دولت میشه که اگر همون اتئیست یا همون مسیحی یا همون شیعه یا همون سلفی قدم مونو به شخص دیگر خواهد تاثیر کنه یکی تو اگر سلفی نشوی حکمت فلان تو اگر اتئیست نشوی حکمت فلان اون وقت موضوع دولت میشه دولت که دیگه بچه کاری شخصی ولی مردم غم نده از این نظر علامت سومی دولت دنیوی از نظر حقوقی چه است؟ آزادی وجدان آزادی وجدان همچون اصلی اساسی تامین میشه شما همیشه علم رو با بعض عملهای علاهیده آمیخته نکنید یعنی درباره اسلام هم همین خیلی است درباره دنیوی هم مثلا اسلام گفته باشه که خیلی پاک گردید این نماز میبینیم که یک آدم چرکی نماز جمعه مسعود است همه را صورت گیرم بگم که ببین احوال اسلام در فیسبوک مانم و شما در میگی که اسلام دینی پاکی است این خودش هم خیلی گنده اسلام دینی پاکی است هم خیلی میگه چرا در همین دنیویت خیلی نمیگه اگر یکون آدمی که همین آزادی وجدان درک نکنه بیاید آزادی شما را نقص کنه روی دنیوی تماما نظام بد است نمیگه که در کنستیتوسیا در قانونگذاری کشور آمد است که آزادی وجدان یک اصلی اساسی این دولت است این مرده نمیره روایت نکرد شده است این است گناهگار اما شما میگید دولت دنیوی بد بوده است همه خیلی میان دیگران میدن که خیلی چرکی ندیده میگه مسلمی نبین این هم پاکستان میری در کوچه قدم زده نمیشه از مصر جمهوری اسلامی پاکستان دارد همون که شهرهای مرکزش کم تصور باشه در قشلاق شوید و ببینید چی همه پاکستان به جمهوری اسلامی شما اینکه و اسلام هم میده ایخه نمیگیره اینکه اسلام هم چی اونه در قرآن گفته است در حدیث گفته است نظافت گفته است من همین امروز مفتی محترم امان‌الله نعمت‌زاده همراه همین دومولا جمال که این هفته مردن همراه همین رفته بودم لیبیا توی لیبیا رفتیم همین مفتی میگه که خیلی عبدالوجو من آدمی موسفیدو همین در لیبیا اینم که یک خرمای درازی زرد هست شیشه بوی درونش میتوبه شاهی میگن ملیکی میگن خرمای قیمت برای کدام منصبدار مگه زکاس کرده که امو یک دو خطی ایمو بیاره ای بازاری طرابلس پایتخت لیبیا که حضرت در گستین سشته است آدم مسافر با کس عربی هم نمیدونستن خلاصه حضرت که رفتیم بسیار آدم خوب و همین دیرکشای
یک توجیه حقیقی ده حتی یک نسخه داشتن چونون نقش نگاهی بزرگی که خودش یک اثر هنری بود این نسخه‌اش یک اثر صنعت. خب انا کسی که بازار لیبیا رو یک 4 یشیکی خرما بیار و میری بازار تراپلوس بخدا همین در بازار راه گشته نمیشه. این همین بازار گوشت و خرگوش و مرغ و بوزه در همین جوش کشته شده خونش همیشه جاریه تمامی همین عرب ایبولای چلب گذاشته با کیلومترش خون لویه با گرفته در بالای همش گشته یا ایها المسلمین گشت و یک کسی بیرون یک خبرنگاری فرانسوی میآید همون رو ویدیو میکنه میگه انا اسلام همه خرگوش رو میکشه پوست رو میپرتو رودش رو میریزه جیقیده مایده کرده رفت شده روش دار هیچ کس تمام نداره. این دولتی مسلمانی مثال همین نمیشه گفت که همین تعلیمات اسلام است میشه گفت نمیشه. این عادی ترین مادر و پدر تاجیک در دهه دوردست همین قد تازه است که اما عربا بینن حیران شوند ممکن این فرهنگ ملی باز بود. از همین رو همین درباره دنیویت هم همین یک یکون مثلا چسکوی شما رو گام دارمی یکون کسی یکون چیزی غیر خوبی که خلاصه رو دولت دنیوی آنها میده بده از این خیلی گم نیست. یعنی او را از تعلیماتش دیدن در کار. این تعلیماتش، این فلسفهش، این اساسش، این خصوصیتش، این کنستیتوسیاش، این قانونگذاریش خب کسی رو رعایت نکرده حکم او معلوم. اما حکم دنیویت، حکم دولت، حکم قانون با او وابسته نیست. این همی در ویدیو برآمد که یک رئیس تنظیم هم از چین میداره هم حقارت‌های سخت میکنه. خب او رئیس تنظیمی هست که بسیار با معنی و بچه هستن که بسیار با معرفت، با علم، با اخلاق. یعنی یک آدم اگر نادرست رفتار کرد این را به نظام، به سیستم، به تعلیمات بها دادن. این چیزی که شما در علم بکنه که به خاطر یک نرکمن افغان تمام مسلمانان هم خیلی حساب میکنه اروپایی ها یا به خاطر یک تروریستی طالب مثلا همین در مسئله دیگر هم خیلی است. به خاطر یک کس که مسجد رو اومده حقارت کرد انا دنیویات این خیدب نیست. انا مو آدم افتن در کار انا می آدم ولی دنیویات در کنستیتوسیش نشست که آزادی وجدان کفالت داده میشه. فقط به دیگران تحمیل نکن و دیگران بار نکن. یعنی تا سحر اگر شما عبادت کنید یگان ارگان آمده چرا تو 55 رکعت نمی 56 خوندی که نمیگه رو. اما وقتی که بخیزی جامعه را بخواهی که زیر دست خود گیری او علاقه مسئله سیاست است، مسئله قدرت است.